دوستان عزیز سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. دوستان امروز میخوام در مورد دفتر مدیریت پروژه یا پروژکت منیجمنت آفیس صحبت بکنیم. شما به عنوان یک شرکت پروژه محور یا دفتر مدیریت پروژه دارید یا ندارید؟ اگر شما هنوز دفتر مدیریت پروژه ندارید، این یک فقدان خیلی بزرگ برای سیستم شماست، چون شما یک شرکت پروژه محور هستید و دارید مزایای زیادی رو از دست میدید. شما دارید یک سری فعالیت‌ها رو هر سال تکرار میکنید. فرض کنید شما یک شرکت ساختمانی هستید و هر سال پروژه‌های مشابه میگیرید از کارفرما. آیا شما تمام آنالیزها رو تکرار میکنید؟ آیا دوباره حساب میکنید که بخش خرید، مهندسی، ساخت چقدر هزینه داره؟ آیا دوباره حساب میکنید که از چه کارفرماهایی و از چه پیمانکارهایی باید استفاده بکنید برای کارتون؟ خیر، شما یک سری دیتاها رو باید ذخیره بکنید و از اونها بهره ببرید برای کار بعدیتون، چه مربوط به آنالیز، چه مربوط به تجاربی که به دست آوردید. شما باید یک بخش داشته باشید که همه چیز در اون سازماندهی میشه، ثبت میشه و به موقع ازش استفاده میشه. دفتر مدیریت پروژه از همون ابتدا وقتی که تو مناقصه شرکت میکنیم به کمک ما میاد. چرا؟ چون با توجه به تحلیل ها و اطلاعاتی که داره ما رو حمایت میکنه و اطلاعات درست به ما میده که بدونیم آیا این پروژه درستی هست یا خیر. آیا مهندسی هزینه شده برای انتخابش یا خیر. یعنی در واقع دفتر مدیریت پروژه در کنار مدیر عامل و مدیر پروژه قرار میگیره و در وقتی که ما داریم پروژه رو اجرا میکنیم باید بخش نظارت رو داشته باشه. اما این نظارت باید به گونه‌ای باشه که مدیر پروژه احساس کنه دفتر مدیریت پروژه داره بهش خدمت میکنه و بهش اطلاعات میده. دفتر مدیریت پروژه به مدیر عامل و مدیر پروژه کمک میکنه که در انتهای هر فاز، در تحویل هر محصولی، در هر بخشی، آیا این بخش درست انجام شده یا خیر؟ آیا ما باید ادامه بدیم یا خیر؟ اما این احساس باید انجام بشه که واقعا دفتر مدیریت پروژه حامی مدیر عامل و حامی مدیر پروژه هستن. اونا به موقع گزارش‌دهی‌های درست رو انجام میدن و از جفتشون، یعنی هم مدیر عامل هم مدیر پروژه، میخوان که گزارش‌ها رو به موقع بخونن و برای اون فاز به درستی تصمیم بگیرن، اینکه باید ادامه بدیم کار رو یا خیر. دفتر مدیریت پروژه و سطح کاری که انجام میده دقیقاً بستگی داره به بلوغ سازمانی ما. آیا بلوغ سازمانی ما، آیا میزان پروژه ما و واحدهای ما به گونه‌ای هست که باید دفتر مدیریت پروژه داشته باشیم یا خیر؟ و اگر داریم باید به چه نحوه‌ای عمل بکنه؟ اینکه گزارش‌دهی‌ها به درستی انجام بگیره، به موقع انجام بگیره و پیگیر باشیم که مدیر عامل به موقع اونها رو دریافت میکنه و این احساس هماهنگی باید بین سیستم وجود داشته باشه و این هماهنگی سرچشمه میگیره از کسی که صاحب سازمان هستش. مدیر عامل باید این احساس یکرنگی و هماهنگی رو بین تیم پروژه، مدیر عامل و دفتر مدیریت پروژه ایجاد بکنه. دفتر مدیریت پروژه در واقع یک ساختار اصلی، یک سنگ بنا میذاره برای بهبود مستمر مدیریت پروژه. سعی میکنه بهترین روش‌ها یا بست پرکتیسز ها رو ارائه بده به تیم پروژه و کل سازمان. سعی میکنه اگر در پروژه کنونی نتونسته به ما کمک بکنه، در پروژه‌های بعدی با تحلیل هایی که داره و کارهایی که قبلا انجام داده مفید بشه برای پروژه های بعدی. دفتر مدیریت پروژه و مدیر پروژه باید در کنار هم قرار بگیرن و تلاش کنن که پروژه ما یک پروژه مثبت بشه. دوستان عزیز، در واقع دفتر مدیریت پروژه به ما میگه قرار بوده پروژه طبق یک روندی حرکت بکنه. آیا طبق اون روند و طبق اون برنامه‌ریزی ها حرکت میکنه یا خیر؟ دوستان، قرار نیست دفتر مدیریت پروژه مثل ایزو گرفتن خیلی از سازمان ها باشه که یک سری زونکن ها رو میذاریم که فقط بگیم ما تحلیل میکنیم روابط خودمون رو با پیمانکاران، با تامین کنندگان، ما برنامه‌ریزی آموزشی داریم، ما تحلیل برنامه‌ریزی آموزشی داریم، اما اینها فقط یک سری عدد و جدول‌های پرینت گرفته شده هستن که تو زونکن ها میذاریم و نشون بدیم که ما این اطلاعات رو داریم، اما در معنای واقعی اون رو اجرا نمی‌کنیم. ما در واقع خودمون به خودمون ضربه میزنیم روزی که سعی می‌کنیم نشون بدیم ایزو داریم،
نشون بدیم دفتر مدیریت پروژه داریم، اما فقط یک سری برگه و پرینت و گزارش میذاریم برای بقیه، ما در همون لحظه شکست خوردیم. دوستان عزیز، عامل شکست پروژه ها خودمون هستیم. یعنی عوامل داخلی خیلی بیشتر از عوامل خارجی متاسفانه در کشور ایران باعث شکست پروژه ها میشن. خیلی زود میبینمتون و امیدوارم که از این بحث لذت برده باشین. خدا نگهدار.